سید حسن غازی پسر 34 ساله ایشان قیام‌الدین یک روحانی معروف و یکی از سخنگویان مخالفین در سالهای 90 در تاجیکستان به 11 سال زندان محکوم شده است. به گفته یک منبع آگاه، سید حسن غازی که صاحب کار بود تقریبا 2 ماه پیش همراه 2 برادر دیگرش دستگیر شده بود. همصحبت بامداد گفت مقامات بعد چنده برادران او را آزاد کردند، ولی سید حسن را با جنایت‌های سنگین از جمله خیانت به وطن و جاسوسی برای ایران عیبدار کردند. سید حسن غازی همراه 4 برادر دیگرش سید محمد، سید محمدی، سید حسین و سید یحیی ماه ایول سال 2020 نیز دستگیر شده بود. اکثر آنها بعداً آزاد شدند، ولی دادگاه شهر دوشنبه ماه نوامبر سال 2020 سید محمد را که 44 سال داشت با جرم جاسوسی برای ایران به 13 سال زندان محکوم کرد. تفصیلات حکم او رسما نشر نشده است، ولی منابع آگاه می گفتند که سید محمد غازی از جمله به آن عیبدار دانسته شد که در سالهای 90 به فرستادن چند جوان تاجیک به ایران و گرفتن روادید سفر آنها کمک کرده است. ایشان قیام‌الدین که یکی از سخنگویان اساسی میتینگ میدان شهیدان در سال 1992 بود، سالهای اخیر در ایران به سر میبرد. او ماه نوامبر سال 2017 در فرودگاه شهر سنت پترزبورگ روسیه بازداشت و به تاجیکستان استرداد شد. در تاجیکستان ایشان قیام‌الدین را با خیانت به وطن، جاسوسی به منفعت ایران، تغییر مذهب و گراییدن به مذهب شیعه عیبدار و به 25 سال زندان محکوم کردند. دادگاه عالی ماه فوریه سال 2019 بنابر صدقاً پشیمان شدن سید قیام‌الدین غازی از کردارهای صادر نموده خود مساعدت در آشکار ساختن یک قطار جنایت‌های وزنین و فاش کردن اشخاص به این جنایت‌ها علاقمند، حکم او را 18 سال کم کرده به 7 سال فرآورد. اما ایشان قیام‌الدین در آشوب خونین روز 19 ماه سال 2019 در زندان وحدت کشته شد. گفته می شد که آشوبگران که پیروان داعش از جمله پسر و برادر پلکوونیک گلمراد علیموف بودند، محض برای تغییر مذهب کردنش گلوی ایشان قیام‌الدین را بریدند. مقامات خبر بازداشت و 11 سال حکم زندان اینک باز یک پسر ایشان قیام‌الدین را شرح ندادند، ولی طرفداران مخالفین حکم زندان سید حسن غازی را به تحصیلش در ایران ربط میدهند و میگویند که تحصیل کرده های ایران در تاجیکستان هدف شکار مقامات قرار گرفتند. محمود خان برهانوف در فیسبوک نوشته است به تحصیل کرده های ایران متاسفانه هم حکومت و هم مخالفین نظر منفی دارند و اگر حکومت آنها را به خیانت به وطن و همکاری با مخالفین گناهکار کند، مخالفین این مردم را به دلیل گرایش شماری از آنها به مذهب شیعه مرتکب خیانت به مذهب می شمارند. مناسبت های تاجیکستان و ایران در سالهای اخیر دوران پرتنشی را پس سر می کند. دوشنبه جمهوری اسلامی را به پشتیبانی از حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی عیبدار می کند و به این دلیل باعث یکی از کشورهای اساسگذار حتی به پذیرفتن ایران به شمول کشورهای ناظر سازمان همکاری شانگهای مخالفت کرد. تهران دوشنبه را به آن عیبدار می کند که بیش از 2 میلیارد دلار پولهای از فروش نفت ایران دزدیده بابک زنجانی را پنهان کرده است و پس دادنی نیست. بابک زنجانی که در تاجیکستان تجارت‌های زیادی باز کرده بود، در ایران با جرم فساد به قتل محکوم شده است.